درود به همه دسکتاپی های عزیز، خیلی خوش اومدیم به این ویدیو. توی این ویدیو میخوایم بریم سراغ آنباکسینگ مکبوک ایر با چیپست M1. بزنید بریم. خب میخوایم با هم دیگه شروع بکنیم آنباکس کردن یا همون جعبه گشایی مکبوک ایر رو با چیپست M1. من خودم خیلی علاقه دارم ببینم این مکبوک چجوری عمل کرده، چون یه سری از ویدیوهایی که دیدم واقعا خیلی عجیب غریب بود و خیلی دوست دارم ببینم که واقعا عمل کردش همونه که توی ویدیوها دیدیم یا الکیه. چون قبلا هم یه ویدیویی داشتیم در مورد چیپست M1 که اگر ندیدید پیشنهاد میکنم حتما ببینید. من طبق عادت همیشگی اینو نشون بدم. البته این چیز خاصی فکر نمی کنم باشه که بخواید ببینید، یه سری بارکد مارکوده و رنگی به دل نمیزنه. از اینجا باید شروع بکنیم به باز کردن. خیلی صدای قشنگی داشت. من طبق معمول میندازم اون طرف. من اینو دارم باز میکنم، ولی شما باید حواستون باشه که اگر هنوز چنل ما رو سابسکرایب نکردید، این سابسکرایب رو بزنید، اون زنگوله رو هم قربون دستتون واقعا بزنید خواهشم. خب همچین چیزیه مکبوک ایر، اینجا نوشته شده. خب یه حالت نمیدونم چه شکلی بگم، این کارتونه، این چیزا رو که میدی اینو یه مقداری میاره بالا. من درش بیارم مایش رو کپ نکنم. بسیار عالی، واقعا به نظرم خیلی جمع و جور و سبک. 13 اینچ هم هست، کسایی که حالا نمیدونن در موردش و تازه دارید در مورد مکبوک ایر میشنوید، باید بگم که 13 اینچیه. مکبوک پرو هم هست با چیپست M1 که یه مقدار گرونتره، بودن $200 گرونتره و تاچ بار داره به این شکل. و اینجا هم مشخصاتش رو با هم دیگه ببینیم. مشخصاتش 8 گیگابایت رم داره و 256 گیگابایت SSD با همون چیپست M1 که طبق ادعای اپل در اصل این چیپست 8 هسته‌ایه و 8 هسته هم گرافیک داره. و اینکه حالا چقدر کارایی بهمون بده یا نه، میگم سعی میکنم ویدیوهای دیگه ازش برم. اینجا دارم سعی میکنم چیزای دیگه هم بخونم. کیفیت صفحه نمایش در اصل رزولوشنش 2560 در 1600. من دارم سعی میکنم توی اون دوربین بهتون نشون بدم این قضایا رو. 4 تا USB داره، وای فای 6، بلوتوث 5 و یه مش چرت و پرت دیگه. آقا یه قضیه‌ای که هست در مورد باتریه، من اینا رو هم دیگه راحت کردن ها. یه چیزی میذارن که اذیت نشیم ما. باتریش خیلی عجیب غریبه، یعنی من چیزایی که ازش خوندم میگم یه جورایی غیر قابل باوره و هایپشو برده بالا. برای خود من به شخصه نمیدونم واقعا باتریش چرا اینقدر قویه، به خاطر همون چیپسته هست یا نه. خب ببینیم این از کجا باز میشه. کنم این باید بیاد بالا دیگه. آها، یا با هم بگیرمش. بعدن خواهشم مسخره نکنید، دفعه اولی من تا حالا مکبوک نداشتم. خب اینو دیگه نمیندازم بره، چون این کارتونش خوبه. اینجا با هم دیگه مشاهده میکنیم رنگ گری یا همون خاکستری میشه دیگه. گری من گرفتم، نقره‌ای داره و یه رنگ دیگه، فکر کنم اون رنگ رو یادم نمیاد چی بود.
این خودش. بریم سراغ مخلفاتش، بعد بیایم سراغ اصل کار. مخلفات اینجا اپل کالیفرنیا، یه سری دفترچه که برای محیط زیستم ضرر داره که اینا خب جزء محیط زیست به حساب نمیاد. شارژرشو گذاشتن خدا رو شکر، مثل آیفون نیست و سریش هم که خب به خاطر اینکه اینجا برای مختص همین کشور هست به پریزاشون هم میخوره خدا رو شکر. نمیخوایم تازه کاری بکنیم چیزی بخریم براش و چیزی هم دیگه توش نیست، دقیقا هیچی توش نیست. من اینو میذارم کنار تو دست و پامون نباشه. و اما خود مکبوک ایر واقعا خیلی سبک، نازک و زیبا. واقعا جمع و جوره، این ضخامتش قشنگ مشخصه چقدر نازکه. من بازش میکنم، یه چرخش 180 درجه به این شکل. اینم برداریم. مکبوک ایر نسخه 2020 با چیپست M1 و کلی ادعا. این مهمه. یه بار دیگه من بگم مشخصاتشو برای کسایی که شاید توجه نکردن، ببینیم توجه کردن یا نه، تو کامنت بنویسید. این CPU M1 8 هسته‌ایه طبق گفته اپل و خود گرافیکش هم همینجور و رمش هم 8 گیگابایته و اینی که من گرفتم 256 گیگابایت SSDه که البته نسخه 512 هم داره که حالا من همین کافیم بود چون میخوام یه سری کار رو فقط باش انجام بدم. هدفم نیست کارهای خیلی عجیب غریبی باش انجام بدم و پیشنهادم میکنم که حتما چیزو ببینید، ویدیوهای مربوط به چیپست M1 رو ببینید اگر میخواید که مشخصاتش رو بدونید چقدر کارایی داره این مکبوک ها، ارزش خرید داره یا نه. تمامش رو من گفتم، پیشنهاد میکنم حتما ببینیدش. و یه نکته دیگه ای هم که بگم اینه که من حتما کلا رابط کاربری این مکبوک ها و اینکه اصلا بازی ها چجوری روش ران میشه، چون گفتیم بازی استیم رو ران میکنن، من سعی میکنم که یه ویدیو جداگونه درست بکنم و در موردش مفصل حرف بزنیم. امیدوارم که این آنباکسینگ رو دوست داشته باشین و بوده باشین. نمیدونم فعلش رو درست گفتم یا نه، ولی به هر حال مهم اینه که آنباکسینگ رو انجام دادیم. من خودم خیلی علاقه دارم ببینمش و بیشتر از این هم نمیتونم منتظر بمونم. و اینکه الان دیدید من خود اینترفیس رو همینجوری حداقل نشون ندادم، حالا اینه که شارژ نداره و روشن نشد. من دیگه پینش گفتم حالا بعدن شاید جای سوال بشه، چون اینجا داشتم تست میکردم بینش آروم زیرابی میرفتم ولی خب کارایی نداشت و روشن نشد. پس حتما همراه ما باشید. یادتون نره چنل ما رو سابسکرایب بکنید اگه تا الان نکردید و منتظر ویدیوهای بعدی از این مکبوک جذاب باشید. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.